آی چرا امروز و فردا میکنی یار، چرا غم بر دل ما میکنی یار، چرا آتش زدی بر خرمن من، چرا از دور تماشا میکنی یار. لیلا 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 وای، لیلا لیلا لیلا، لیلای فدای ترگدان، ناز غمزه کای ترگدان، نرمک نرمک را می روی، را رفتن نای ترگدان های، لیلا لیلا لیلا. من تنگ آمدم، تنگ آمدم، من دل تنگ آمدم، تنگ آمدم، من در بهار ما هلاله رنگ ترم بمیرم، من دل نازکتر از شیشه نزن سنگ، من دل نازکتر از شیشه نزن سنگ، من دل بزرگتر از شیشه نزن سنگ ترم بمیرم. I'm basically good at that.